که زردیف همونده یا مردم ببیننش. اگر زردیف پروفسور نه فون پروفسور اکادمیک بتیان ترا فایده نداره چی تو پروفسور چیه و خیترا اکادمیک بتیان فایده نداره خونه سفته هیچ فایده نداره. توبه توبه. خیلی زردیف یعنی که تغییرات کرده است. زردیف خیلی تغییرات کرده است الحمدلله. انشالله برنامه 3 4 5 انشالله نشر می شود. ولی بعد بیشتر دیگه گوی مردم گرفتن. دیده مردمی کلوب چخیل از ظلم خلاص میشه. مردمی کلوب فهمیده سین چطوری از ظلم خلاص میشه. و همون خاطر یک برادر دین ای کلوب از همی نومش نمیگیرم نوم جماعت نمیگیرم میگه 2 هکتار زمین ای زردیف میگیریم 5000 سومونی نلاگ میتیم برای زردیف. خوب اینا نگاه کنید. اینا زردیف های انا که دیپلم شنشون میتیم ای همه که نزدیک دیپلم شده مردم ببینن. پروفسوری فخری عنوانی پروفسوری فخری دانشگاه سرفراز گردانیده شد. 30 سپتامبر 2009 با نمره 2 بود است. پروتکل نمره 2 اینه پروتکل یعنی با قرار شورای علمی دانشگاه اگراری تاریکستان با نام شیرینشاه شاتیمر زردیف عبدالجبار با عنوان علمی پروفسور فخری دانشگاه سرفراز گردانیده شد. خوب اینه مردک زردیف مدال چبینی ابر این مدال هم ماش مردم کلوب ظلم کنه اینه یک دیپلم پروفسوری شای انا که هزی خچمو انا خچابردیان نشون دیدم مردم مدال پیش ببینن چقدر اگه نزدیکش کده لعنت کرده الله نزدیک کده مردم ببیننش سوز. این خلاص خدا پیشو گفتی کپو پیشو گنده ایده نگاه که مدال را دیدی همین چقدر مردم از ظلم کرد تجاوز کرد کشته است قتل کرده است پرابلم کرده است غارت کرده است. این قدر زندانی یک نفر از کارمند وزارت کارهای داخله گفت که 120 نفر خودم میدونن دل کردگی ترما کردگی 120 تا جوان کلابی را قسم میخوره ای 6 ساله 7 ساله بالا هم این طری در ترما کردنش یعنی که پست ترما نمیکرده است. همین بچه هاشو مثلا همین اولاد همین خودش در پریکاز خود شیاخید مثلا مامو چیزی خودش 120 تا جوان کلابی را یعنی که بیگناه میگم من بیگناهش گفتم اوش که گناهگار نگون گناه کردگن اوش تماما میگم من یگون گپ یعنی که ندارم برای گفتن یعنی که انا اینای بدبختی ده همین زردیف نمیدونم من که ایمان داره خاک در مسلمانیش من که شک دارم که مسلمان نیست نکی نمیدونم که همین را اشتریش کنیم یعنی باید که این آدم حال بیست یک درباره زردیف خب نه من زنگ زدم غلط کردم زنگ زدم. خب 5000 در 2 هکتار زمین 5000 چی نلاگ میتیه مردمی یعنی که چی مردمی کلوب 5000 یعنی که 5000 سومونی نلاگ میتیه در چی در زردیف. اما مردمی دیگه منطقه‌ای که از یعنی که تریتوریای زخوات زردیف دورن اونا چیکار میکنن اونا 220 تا 250 سوم نلاگی در 1 هکتار زمینشون میتین. شما بستین فکر کنین که 5000 سومونی در 2 هکتار زمین میتین میگه 1 هکتارش پخته میکنه پر را با زردیف لعنت کرده الله میتی 1 هکتار دیگهش کارتوشکا و یک گوشت پولزی برای خورد و خوراک خونه مردمی همون منطقه یعنی که میشنونن زندگیشون میبرن. میگیم که اخی نلاگ نیست پیشوای ملت امامعلی شریف گفتگیه که دیگه نلاگ نمیگیرم از میگه خیلی او گفتن میگیرم میگه او سرش بیرون میگه او گفتن میگه نمیفهمم میگه چه چیکار پای من هزار پرابلم دارم باید شما پلورا من پل بتین فهمیدید چیکار پای این زردیف لعنت کرده الله
این اگر تو مردم کلوب یک جای نشوند، اگر تو مردم کلوب را این نمیتونی رحمانوف مدالش میتونی یعنی یک مدال را با خدا آدمایی که تو برلین رفتن گرفتن این مدال ندارن. هم مردم میگه تو برلین رفتن یعنی که در برلین رفتن در اومدن همون را نگهشون کنی این مدال برای دزدی برای گوی مردم گرفتن، برای بچه‌های کلوب ترمکان، برای تجاوز، برای تمام همین کارش رحمانوف این همتری مدالش دادگیه که این قطع آدم بزرگی اون مکافاتای بزرگی و ایورا با فیلم نشون دادنیه که من نیپریکسنوی نیم جواب من вообще یگان پرابلم نیست. لوبوی کورشوا باید که من یگان کس یگان گپ حق نداره که بزنه، یعنی من باید یگان جواب نمیگم در یگان چی برای همین کارا همتری کرده است که یعنی بفهمن که من خیلی آدم بزرگم. ولی رحمانوف گفت یگان عنواناتون ما در کار نمیتیا، اگر جنایت کردی عنوانات فایدت نداره، تو میره زندان میشه. کوی نیره بگی یگان کار که رحمانوف ما هزار جنایت چه میدونیم، هزار دزدی و غارت چه میدونیم، یک کپک پول در برق نمیته، یک تین انداز پول نمیته. ای مردم با جای کمیته انداز خودش کمیته انداز شده در منطقه کلوب میگه ای دنگره ایسن جناب والی من زدگی اوضاع داره میگه، تخمینه را میگه واپشه میگه اوسنش دیگه همون تا روستم اکو تمام یگان کارش نمیتونه که اکوز نشید متهمش ما ای چیه متهمه از زردیو هیچ نمیتونه فهمیده که شما چی دیره این قوالش دادگیه همه تا اینم تبو میه مدالش میتینیم تمیه بو یعنی که اینم تری گراماتاش میتی پروفسوری فخریش میکنی خیلی که دیگه برای هم میخواد دیگه نمیدونیم که ما با کدوم زبان با شما دیگه با خدا صحبت کنیم. خیلی یعنی بدبختیه که شما نمیتونه فهمیده.